در دنیای نظامی همیشه آنچه دیده می شود تنها بخش کوچکی از واقعیت است. آنچه رسانه ها، نمایشگاه های دفاعی یا مانورهای رسمی نشان می دهند بیشتر جنبه تبلیغاتی دارند، اما پشت پرده پروژه هایی در جریان است که حتی بسیاری از نیروهای نظامی معمولی نیز از آنها بیخبرند. ایران نیز از این قاعده مستثنا نیست. طی 4 دهه اخیر با توجه به تحریم ها و محدودیت های خرید تجهیزات نظامی پیشرفته، کشور ناچار شد به خودکفایی روی آورد. این خودکفایی نه تنها در حوزه موشکی و پدافندی، بلکه در زمینه طراحی و ساخت جنگنده های پنهانکار نیز به طور مخفیانه دنبال شده است. هواپیما به طور کامل بال هواپیما عوض شد و بسیاری تصور می کنند ایران تنها به پروژه هایی مانند قاهر 313 یا نمونه های بهسازی شده F5 محدود شده است، اما واقعیت بسیار پیچیده تر است. در لایه های پنهان صنایع هوایی پروژه های جریان دارد که برخی از آنها حتی هنوز نام رسمی ندارند و تنها با رمزهای داخلی شناخته می شوند. این پروژه ها برخلاف نمونه های رسانه‌ای قرار است واقعا در میدان نبرد کاربردی باشند. و اما سوال، چرا ایران سراغ جنگنده های مخفی رفت؟ از دهه 1370 شمسی وقتی آمریکا جنگ خلیج فارس را با جنگنده های رادارگریز F117 و سپس F22 به جهان نشان داد، مفهوم پنهانکاری به عنوان یک اصل انکارناپذیر در نبردهای هوایی مطرح شد. ایران که در آن زمان ناوگانش متکی بر جنگنده های قدیمی F4 F5 و F14 بود، به خوبی فهمید که بدون ورود به حوزه پنهانکاری در آینده هیچ شانسی در برابر نیروی هوایی مدرن نخواهد داشت. اما چگونه؟ ایران نمیتوانست مانند روسیه یا چین میلیاردها دلار برای توسعه نسل پنجم هزینه کند. بنابراین راهی متفاوت انتخاب شد: پروژه های کوچک، مخفی و پراکنده که هر کدام بخشی از تکنولوژی پنهانکاری را آزمایش کنند. بعضی از این پروژه ها حتی به مرحله پرواز نرسیدند، اما هدف اصلی یادگیری و انتقال دانش بود. یکی از پروژه های کمتر شنیده شده طراحی با کد غیررسمی سیمرغ سیاه است. گفته می شود این پروژه در اوایل دهه 1380 در یکی از مراکز تحقیقاتی وزارت دفاع آغاز شد. طرح اولیه آن ترکیبی از طراحی مثلثی شبیه F117 و ابعاد کوچک برای پروازهای آزمایشی بود. در برخی گزارش‌های غیررسمی آمده است که نمونه آزمایشی این جنگنده با موتور توربوجت بومی شده J85 پرواز کوتاهی انجام داده است. نکته مهم این است که سیمرغ سیاه هیچ وقت برای تولید انبوه در نظر نگرفته شده بود، بلکه تنها یک آزمایش پرنده برای فهمیدن اصول پنهانکاری، مواد جاذب رادار و طراحی بدنه زاویه دار بود. برخی مهندسان سابق صنایع هوایی حتی ادعا کردند که بخشی از پوشش‌های رادارگریز این پروژه بعدها در پهپادهای رزمی ایران مورد استفاده قرار گرفت. در سال 1390 ایران موفق شد پهپاد پیشرفته آمریکایی RQ-170 را سالم به زمین بنشاند. این رویداد یک نقطه عطف تاریخی بود. مهندسان ایرانی با بررسی بدنه، آلیاژها، طراحی بال پرنده و سیستم‌های پنهانکار این پهپاد به فناوری‌های دست یافتند که سالها مطالعه آنها زمان می‌برد. همین اتفاق باعث شد بسیاری از پروژه‌های محرمانه وارد مرحله جدیدی شوند. به گفته برخی منابع، اطلاعات به دست آمده از RQ-170 پایه طراحی یک سری جنگنده های کوچک پنهانکار با بال ترکیبی شد. این جنگنده ها قرار نبود همانند F35 یا سوخو 57 باشند، بلکه هدف ساخت جنگنده های سبک با توان نفوذ در عمق خاک دشمن بود. چیزی شبیه یک بمب افکن کوچک پنهانکار که بتواند از سامانه های پدافندی عبور کند و اهداف حساس را نابود سازد.
و اما پروژه شفق، پرنده‌ای که هیچگاه رسما معرفی نشد، یکی از مرموزترین پروژه ها در ایران، طرحی به نام شفق است. نخستین بار در دهه 1380 خبرهایی از آن منتشر شد و حتی تصاویر ماکت آن به بیرون درز کرد. طراحی آن شباهت زیادی به جنگنده های نسل 4.5 با ویژگی های پنهانکاری داشت. اما نکته جالب اینجاست که برخلاف قاهر 313، پروژه شفق هیچگاه رسما در رسانه‌های داخلی نمایش داده نشد. برخی کارشناسان معتقدند شفق واقعاً وجود داشته و حتی نمونه‌ای از آن ساخته شده، اما به دلیل محدودیت‌های موتور و اویونیک پروژه متوقف شد. با این حال طراحی بدنه و آیرودینامیک آن به عنوان یک منبع آموزشی ارزشمند باقی ماند و بعدها در طرح‌های دیگر مورد استفاده قرار می‌گیرد. وقتی ایران در سال 1391 از جنگنده قاهر 313 رونمایی کرد، بسیاری آن را مسخره کردند. بدنه کوچک، کابین غیرواقعی و ابعاد غیر منطقی باعث شد کارشناسان خارجی آن را ماکت تبلیغاتی بخوانند. اما برخی تحلیلگران بر این باورند که قاهر در واقع یک پروژه انحرافی بود، یعنی قرار نبود همان چیزی باشد که مردم دیدند. به بیان دیگر، نمایش قاهر صرفاً برای مشغول کردن نگاه‌ها بود، در حالی که پروژه اصلی در پشت پرده با نامی دیگر در حال توسعه بود. شواهدی وجود دارد که نشان می‌دهد در همان سالها چند فروند نمونه پروازی سبک با ویژگی‌های پنهانکار آزمایش شده اند که هیچگاه به طور رسمی معرفی نشدند. ایران برخلاف روسیه یا آمریکا به دنبال ساخت جنگنده‌های سنگین نسل 5 نیست. مسیر انتخابی بیشتر شبیه چین در مراحل اولیه است. جنگنده‌های سبک پنهانکار که بتوانند با هزینه کم تولید شوند. این نوع پرنده‌ها معمولاً 1 یا 2 موتور دارند. برد متوسط، ظرفیت حمل تسلیحات محدود اما توانایی نفوذ بالا دارند. منابع غیررسمی اشاره می‌کنند که ایران در حال کار روی جنگنده‌ای با کد داخلی پروژه صاعقه نوین است. این طرح بر پایه بدنه‌ای شبیه به F5 اصلاح شده، اما با زاویه دار کردن سطوح و استفاده از مواد جاذب رادار توسعه داده می شود. چنین پروژه‌ای واقع گرایانه تر از ساخت یک F35 بومی است. نکته کلیدی دیگر ترکیب جنگنده‌های پنهان با پهپادهای رزمی مخفی کار است. ایران تا کنون چندین نمونه پهپاد پنهانکار را آزمایش کرده است، از جمله صاعقه پنهان و نمونه‌های برگرفته از RQ 170. هدف این است که پهپادها نقش پشتیبان و شناسایی را بر عهده بگیرند و جنگنده‌های سرنشیندار صرفاً برای ضربه اصلی وارد عمل شوند. این ترکیب باعث می شود حتی اگر ایران نتواند به طور کامل یک جنگنده نسل 5 بسازد، همچنان قابلیت نفوذ در سامانه‌های دفاع هوایی مدرن مانند پاتریوت را داشته باشد. واقعیت این است که اطلاعات دقیقی از پروژه‌های پنهان ایران در دسترس عموم نیست، اما آنچه گفته می شود ترکیبی از گزارش‌های پراکنده، شایعات و حدس و گمان است. اما با توجه به روند کلی صنایع دفاعی ایران می توان انتظار داشت که در آینده‌ای نه چندان دور یک جنگنده پنهانکار سبک ایرانی به طور رسمی معرفی شود. پرنده‌ای که نه به اندازه F22 پیشرفته اما به اندازه‌ای کارآمد باشد که موازنه قدرت منطقه‌ای را تغییر دهد. ایران از دهه‌ها پیش به طور محرمانه روی پروژه‌های پنهانکار کار کرده است، از سیمرغ سیاه و شفق گرفته تا قاهر 313 و نمونه‌های برگرفته از RQ 170. هرچند بسیاری از این پروژه‌ها هنوز به تولید انبوه نرسیده اند، اما تجربه آنها دانش فنی ارزشمندی در اختیار صنایع هوایی قرار داده است. مسیر آینده نه در ساخت جنگنده‌های سنگین بلکه در پرنده‌های سبک، چابک و ترکیب آنها با پهپادهای مخفی کار خواهد بود. جنگنده‌های پنهان ایران چه امروز پرواز کنند و چه در سکوت آزمایش شوند، نشان می‌دهند که در دنیای نظامی همیشه چیزهایی هست که هیچ کس از آنها خبر ندارد.
اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.